دوستان و قومای گل سلام. ما یک ویدیو جور کردم برای استودنت که مطلب تو چطور میتونی خوب گوش دهنده باشی. مطلب اگر تو گوجای لکچر میخوای گوش کنی یا فر مثال تو گو مجلس میشنی تو چطور گوش کنی که مطلب تو از او بهترین استفاده کسته ببری. نه چرا که گوش گرفتو یا گوش دادو کسته یک حصه یادگیری است. دویمنه قصه از او کسته امروز ما میخوایم دوباره نوت تیکینگ کنم. چرا که تو مثلا کسته میموری انسان کسته یادداشت انسان در صورتی حساب کنو که د انګلیش یک ورد است اورم چنک مگه چنک مطلب حساب کنو که د بور کسته مایی تر بگم که فر مثال کسته در صورت بسته خب در صورت بسته کسته کار نه وقتی که تو مطلب میخوای گو چرا ما در دوباره میموری اول میخوایم که بگم چرا که تعلق قد نوت تیکینگ است دیگه وقتی که تو مثلا منی کلاس میشنی وقتی که تو در مجلس میشنی خب مثلا وقتی که تو لکچر کسته گوش منی دیگه فر مثال کسته وقتی که لکچر ختم میشه تو یک بسیار کم چیزو کسته دهات تو ممنه بشک تو دزین تو ما یار ما پورا لکچر فهمیدم لیکن اگر تو میشنی امور بیشنی بگیار ما دوباره لیکای کدو شروع منم تو قونی بسیار کم دیتیل زور کسته تو دهات منده اکثر زو کسته زیاد رفته امزو خاطر مردم اول نوت میگیره خب که مطلب کسته وقت که لکچر ختم شد امو بیشتر نوتس تو کنم اینی پوینتاش کستم پوینتا کسته فامیلیر معلوم میشه خو اینی چیزایش ما خوب فهمیدم خوب یاد گرفتم در ذهن مشته اینی چیزایش کستم ما باید ریپیت کنم تا کست در ذهن از ما بیشتر امزو خاطر نوت خورد تو چیزانی اگر تو فر مثال نوتی دیروز نیختونی چند روز نیختونی خب تمام شد تقریبا زیاد رفته این فر مثال اگر ما بیشتر بگم خو یک هفته پیش استاد از ما مطلب چیز گفتد ما شاید یگوگو لفظ شده یاد مونده باشه تاپیک شده یاد مونده باشه لیکن ما دیتیل زور اکثر شکسته تقریبا زیاد مرفت انلیس که مطلب ما بور نوت خور کسته توپ کن پس امزو خاطر برای ازی که ما ول بخوای ایر یاد بگیری که مطلب چطور نوت بگیری در من کلاس این مطلب یک اسکیل که تو باید هر استودنت یاد بدی تو باید اول بفهمی که یار مموری کسته یا یادداشت کسته یا حافظه کسته چطور کار منه یادداشت کسته وقتی که تو گو نو تاپیک رکمونی دیگه او کسته بسیار تو میتونی در یک وقت آفتش دنا شما باید گوگل کن سرچ کن مطلب تایید از من که مطلب تو آفتش چیز رو کسته میتونی در یک وقت ذهن تو باشه از او زیاد که شد نه تو زیاد تو مورم زو تو ضروری کسته که تو باید نوتس بگیری پس امزو خاطر اهمیت داره که تو چطور نوتس میگیری و چرا نوتس میگیری از خاطر ازی که این آفتش چیز رو که ما درو مگم این هر چیز رو کسته اینجا مو حساب کنه که یک باکس حساب کنه که یک بکسه در انگلیش مو یک چنک کسته وقتی که تو یک نو سبجکت میگیری که بالکل برای انفامیلیار است مطلب تو تازه میگیری وس خاطر از برای تو مشکل ما چرا که اونچه کسته باکس است تو کسته بسته هایی که امور یه چیز بگی یا بسته بگی یا چنک بگی او کسته بسیار ریزه ریزه مثلا اگر تو قد یک نو سبجکت ما اگر فرم سالون یک نو تاپیک و یک بلوک نو ترمینولوژی داره ام ترمینولوژیش چرا که برات نو تو بیلا مو اف چیز است تو میتونه یک ترمینولوژی باشه دیگه وقت لیکن اگر فر مثال تو فیلد تو یک چند سال ولش تیر کده یا فر مثال تو یک سمستر دو سمستر برای تیر کده چیکار میشه که استیل مطلب تو اف چیز رو یاد میگیری افتش چیز رو یاد میگیری لیکن این دفعه چیکار شده که بسته های تو کټه کټه شته فر مثال اول شروع کی تو ټاپیک رو شروع کده دی تو میتونی صرف امو چند دانه ترمز رو کست یاد گرفته باشه خب یک چند دانه استعاره رو کست یاد بگیری چند دانه لفظ نو رو کست یاد بگیری لیکن بعد از یک ماه دو ماه یا فر مثال بعد از سال تو میتونی یک پاراگراف را کسته مثلا کسته و تاپیک را که گفته تو یک حصه زور کسته تو بخوای اگر تو چند سال ششتی و باکسیس تو کسته بستیس تو دیگم کٹم شد اینجا مطلب مو بگی بستری ترساف کن که تایتل بزرگ بگی چپتر بزرگ بگی صفحه چیز چپتر نه بخشش باشه یک پاراگراف بزرگ بگی یک صفحه بزرگ بگی که است مثلا چند بخش بس دیگه فرد سال بعد از چند سال تو شاید قضیه اکسپورشن که تو خالی پروپر چپتر کسته یک بسته برای تو جور شنه وجهش از خاطر زیست که برین است که یادداشت جور به صورت نیورون زنه بس امی چنگ سر که مونجی گفته همی بسته یادداشت ره حافظه ره که مادرو گپش میزنی هر چقدر که تو زیاد خواندی اینا کسته دماغ تو مریض نشکار نه کانکشن کسته جور نه پس امزو خاطر کسته وقتی که فرم سال اگر تو یک فیلد را مطلب منیش یک چند سال تیر کردی تاکه تو تایتل کتاب را که تو توخ کنی یا فرم سال مو فهرست که تاپیگار تو کن گا کلیک کنه پورا چیزا کسته پیکچر ده پیش روی تو مو فهمی خو اینجا اینا میخوایم چیز را کسته منیش بگه چر که اونجا بسته های میموری تو کسته کٹشته پس مقصد یک استودنت کسته که منی کلاس میشنه وی است
که همون بسته های حافظه خود کسته برای امزو فیلد، برای امزو تاپیک، برای امزو موضوع کلان کردنی. پس وقتی که تو مطلب فهمیدی که یار این حافظه یا مموری یا یادداشت مطلب چطور کار مونه، این کسته در صورتی بسته و بسته است تو کسته و تو که شاید تازه شروع نوریزه مقصد است بسته ها کتش نه و اینا کسته منی خوب بسته که تازه مایه تازه شروع نه منی نتورک هم نداره برین تو منی از نه کانکشن هم داده نمیتونه وقتی که برین کانکشن میده بعد تو کانسپت ها برید کلیر میشه امزو خاطر کانسپت تو اوور تایم کانسپت تو کلیر تر میشه که یک تاپیک که تو بار بلیش مایی بار دفعه که مایی تو مثال میدم تو شما شاید در کلاس نوم داوم که شما درباره سرکولتری سیستم میخوان درباره خون میخوان لیکن شما تو اون که یار یک آدم که هارت سرجن جورد و هارت سرجن چی تیم که جورد فرضاً یک آدم که ام بی بی اس خونده خو هارت سرجن نیه نه امور در دیتیل خونده و دیل گرفته چیرپار کرده لیکن هارت سرجن نیه برای زو که اون مزید اسپیشالایزیشن مزید میخوانه تو هم یک هارت تو اشتم نومم خونده نه تو د اف سی ام میخوانی تو د مدیکال اسکول هم میخوانی لیکن استیل تو هارت سرجن نیه تو برای زو اسپیشل کلاس آنی بس تو بازم برای زو کار نی میخوانی بایله کست تو یک اسپیشالایزد هارت سرجن کست جورم چرا که هر چقدر که تو زیاد کار نی اون خود دماغ تو کلیر نه الان که هارت یک ارگینه دیگه انا لیکن چرا که کانکشن چقدر دیگه عضو جانم است اوور تایم چقدر که تو کار نی مطلب یک باڈی انسان چقدر دیگه مطلب لیکن باوجود اون زود تور اوور تایم تور کلیر میشه چقدر که تو میخوانی تجربه میخوانی بس بسته تو هم کٹا میشه کانکشن که منیز بسته ها میشه اونم که استمانیشی زیاد که استموشه خب اینی که برای ما اکسپلین تنیسته باشم بزینال که استمو طریقه نوت تیکینگ را که استم آوریشون که است گفته میتن خب بهترین طریقه نوت تیکینگ که است که مطلب شما گوگل میتونم میشه کورنل میتد ما شما رو استودنت هایی که نرگوش نما شما رو میگم گوگل ضرور کن تو کن ورت تایم شما است مطلب مقابلی وقت شما داره او کورنل که است میتد رو میگه CORE ببخشید معرفی دیگه CORNELL کورنل که است بس میتد دیگه کورنل میتد که شما که است سرچ کن منی ازو که است ما مطلب که است چیز اون که است تو چیکار نکی فر مثال که است یک صفحه را که تو میگیری تو مطلب که است تقسیم منیز پیش ما منی یادداشت دادم گفتم لیکن ما ریپیت کنم تو که است چیکار نکی اگر رو کس که لکچر میدن تو باید اول بفهمی که رمی که است موضوع تو چیزه موضوع خود یک طرف میلی بس که است صفحه خود مزید تقسیم منی بس که است دیتیل شد که است روی دروش لکاین فر مثال اگر بیل ما یک صفحه برای کنم ما یک پیج که است اینجا از کن فر مثال اینی پیج کافی ما خود مطلب تو اول که است یک بخش دارن بس ما که است یک لاین که است اینجا میدم ما که است دیت لکاین موضوع بس اگر رو کس گو تاپیک میده خب ما مثلا یک تاپیک که است اینجا لکاین صحیح بس ما که است خانه دیگه که است تقسیم منم بزینش که است ما هر چقدر که دیتیلش ما روی زوم نو تاپیک ما ماینش که است بزیچ که است مزید چیزا اوچ کار که کافی طور ارگانایز تو مین تیم رو که تو نه مین تیم رو اونو که است برای یک کلاس که است برای کلیر میشه بس تو که است اینش دیتیلز لیکن آخری خانهش تو خالی میلی چرا خالی میلی از خاطر ازی که وقتی که تو کلاس خلاص شد تو باید که است بشنی تو کنی خب مطلب ما که است منی حافظه معاف چیز مر خو مطلب مو یک سایتی چیزر که ما ورق که ما خالیش دادم که جمالی کاینم ما میتونم آف چیز که است دزین خبلم روی دروش که تو درو دیتیل شکل کاینی تو درو کانکشن منیز نه که است تو درو جوړ نه خو کم دیتیل بس آخری ټیم کې تو اینچ خانه کې میلی خالی میلی تو که است کلاس ختم شد تو بعد زون جی لکای کدو شروع بس زود تو اندازه مشه کیاره ما که منی کلاس رفتم خو چند تاپیک مر پڑاو شد چقدر دیتیل فکتس از که است ما انجام دختم خو بس اینال ما کینجی تو که دیتیل از خود نوتس از خود بس تو کینجی فهم از خود کنی خو چقدر زی بریز ما کلیره چقدر زیر ما فهمیدم تو که نوتس از خود مزید دیتیل شک تو خود تو لکاینی از دماغ از خود بازو چی کارم شکی تو درو پرکتیس منی او مطلب تو رینفورس منی یادداشت خور بعد از کلاس تو باید ضرور بشنی چقدر کلاس ختم شد تو چقدر فرش بشنی که تو دوباره لکایی کنی مطلب تو چیز فهمیده از کلاس که است و برین تو رینفورس نه تو یادداشت تو که است زیاد نه و تو برید کلیر کدو که است برای تو آسان تر میشه خب بس دیوم که است مطلب ما میخوایم اینجا امپورتنته او است مایند میپینگ شما تو هم خبر هستین دیگه برای زو که شما حافظه بهتر کنی مطلب یک تاپیک تو مفهمی مطلب کار دیگه تو که اگر میخوای یاد بگیری خود باید کار کنی او است که مثلا تو کلاس ختم شد بلیک صفحه مثلا یک دایره بیل فر مثال مو کست دوباره هارت میخوان خب ما اینجا لکایم هارت فر مثال امروز مو کست دوباره هارت ما دول هارت
از این کست اول کردیم که خب ما چیز یاد گرفتم مین تاپیک از چیز مین تاپیکش منیز کست چیز است فرم مثال اگر اناتومی باشه خب مثلا ما کست اناتومیش بخوام خب د هارت کست کدام بخشا دارم فرم مثال کست کدام چمبر دارم منیز کست کدام والز است کدام آرتریز منیز ماده مثلا کدام وینز کست منیز رفته ماده ما کتکتیش کست منیز کست لکن ما مطلب یک مثال کست در رومانش میگم از اون بعد تو کست فرم مثال اینجا یک دن خانه دیگه جورنی بس فرم مثال کست ما من یک وین را کست ما مگم خب ما مگم مثلا کست وینا کوا مثلا ما درو کست کپشر کست مثلا میدم مثلا یا یگو چمبری دیل را کست ما درو کپشر میدم یا یگو وال دیل را کست ما درو کست تاپش میدم از اون ما تو ما فانکشن زیر ما چقدر شیلکایی میتونم بعضو فایدهش چیز است که تو مگیار ما چقدر دهزین مسته چقدر زین مرفته بس تو مور کتاب تو کتاب برتو کو بخان نوتس اور بر هان تو کو کتاب بند کو نوتس بند واپس بر کوش کن مایند میپینگ والام زله یک تاپیک رو دغول میلی کسته یا یک سب تاپیک دغول میل تو کو فانکشن شیره فور مثال استراکچر شیر کسته یا مطلب تو چقدر از منیزو فهمیدی باز بر کتاب باز بیا انتر که تو بار موری مای کسته مو باکسه میموریت کسته مو بستش کسته کټ مور بس کنکشن هم کسته د منیش کسته زیاد چه در مور در نظر از ما کسته اینی طریقه نوت ټیکینګ که مطلب ما خو ډیلیبریټلی استعمال نمونم چرکی خود خبری چیزم شه لیکن ما کوشش منم که مطلب طریقه استعمال کنم بزو کسته چیکارم که ایدیا برید کسته کلیر میشه تو میتونی خود خوب نو ایدیا کسته منیزی بگیری دیگه من نمیخوام ویدیو رو کسته دراز کنم شما کسته بورینگ کنم مگر شه دیگه گبام است پس اگر همی قذرم کسته شما ابزار کرده باشین خاص طور پر اگر استودنت هستین ما ریکامند که مطلب سی टूल رو کسته استعمال کن دوباره کسته سمری کسته مکم که مطلب پیج رو کسته سی تقسیم کنین کوشش کن که مطلب مین پوینتر بگیرین از بعد کسته دیتیل شیر منی علی دخانه بس بعد از کلاس کسته دوباره یک صبر خود بیل فهم از خود کن باز مایند میپینگ کن که مثلا دول کسته یک تاپیک بیل دوبارهش کسته سوچ کن خود چی قش دیات منده بور کتاب بخوان باز بیا باز کتاب بند کو لکایی کو تو کو چی قش ابزار کرده چی قش میس منی درو باز بور مطلب خود خورخت کتاب کو خود خورخت لکچر کو خود خورخت چیزی کمپیر کرده بور بازو چی کارم شه او اوور تایم کسته میموری تور کسته بسته میموری حافظه تور کټامنه منیزو کنکشن اشر کسته زیاد نه میموری تو رینفورس نه و تو یاد میگیری و کم اول شروع شاید کم زحمت باشه شاید تو بگیری یک بلوک تایم میخوای لیکن تو هم مختم شی باز یک تایم شاید تو شیر انجوای هم کنی کسته تشکر دوستان